شیوع کرونا خیلی ها را خانه نشین کرد و در چنین وضعیتی کسانی که توانایی راه انداختن کسب و کار در فضای مجازی را داشتند تلاش کردند حرفه‌شان را از خطر ورشکستگی نجات دهند. در چنین فضایی ایده چند نماینده مجلس 11 تحت عنوان صیانت از حقوق کاربران در فضای مجازی و ساماندهی پیام‌رسان‌های اجتماعی برای نخستین بار در صحن علنی مجلس مطرح شد. طرحی که نمایندگان موافق تاکید داشتند که 7 در کمیسیون‌های تخصصی بررسی شده است. آنها حتی در برهه‌ای اعلام کردند این طرح باید به صورت غیر علنی و در کمیسیون‌های تخصصی بررسی شود. و صحبت از اصل 85 شدن آن به میان آمد. به همین منظور در مجلس رأی گیری شد و اتفاقاً رأی هم آورد. اما بعداً لغو شد. بعد از این کشوغوزها، حالا برخی نمایندگان از آغاز به کار کمیسیون مشترک طرح حمایت از حقوق کاربران و خدمات پایه کاربردی فضای مجازی از مهر خبر می‌دهند. طرحی که مدتی است نه تنها خواب را از چشمان صاحبان کسب و کارهای اینترنتی رو بوده، بلکه بسیاری از کاربران شبکه‌های مجازی را نیز به واکنش واداشته است. اینترنت توی 10-15 سال گذشته یک تحولی در اقتصاد جهان به وجود آورده. اون چیزی که بهش میگن انقلاب صنعتی 4 در واقع با ورود اینترنت و حالا موضوعات دیگه‌ای مثل AI، ماشین لرنینگ و اینترنت اشیا و ظهور پلتفرم‌های دوسویه‌ای که ذینفعان مختلف رو با هم وصل می‌کنه، اقتصاد جهان رو بهینه کرد، آپتیموم کرد و یک تحول اقتصادی بزرگ در دنیا رخ داد و شما الان به با ارزش‌ترین شرکت‌های تکنولوژی محور دنیا نگاه می‌کنید، می‌بینید که شرکت‌های کسب و کارهای اینترنتی هستند، کسب و کارهای مثل آمازون، فیسبوک، گوگل. اگه شما یه مقایسه کنید با ارزش‌ترین کمپانی‌های جهان رو با همین 30 گذشته، می‌بینید که به طور معناداری اینداستری یا صنعت جابجا شده. امروز شما شرکت‌های تکنولوژی محوری که بر اساس بیزینسشون، بر اساس اینترنت و بیزینس مدلشون، بیزینس مدل‌های پلتفرمی هست که بر اساس اینترنت شکل گرفته است. دیجیکالا صراحتاً مخالفت خودش رو با طرح صیانت اعلام کرد. به این معنا نیست که ما مخالف قانون گذاری و سیاست گذاری در این حرس هستیم، بلکه مشخصا این طرح خاص رو، این طرحی که الان روی میز هست رو مضر میدونیم برای کشور، برای مردم، برای اقتصاد کشور. خب ما باید تلاش کنیم که این کیک و این سهم تجارت الکترونیک رو در کشور افزایش بدیم و ما این طرح رو در خلاف جهت این مسیر میبینیم و فکر میکنیم که سهم اقتصاد دیجیتال کشور رو کوچک میکنیم. رشد معنادار و رشد پایدار در رقابت هست. هیچ وقت با محدود کردن ما رشد معناداری رو نمیبینیم. تجاربی هم از قبل در کشور بوده. شما میبینید هر وقت ما جلوی خارجی ها رو گرفتیم، جلوی رقابت رو گرفتیم، هم رانت ایجاد شده و هم فساد ایجاد شده و در نهایت به نفع کشورم رو. محدود سازی به نفع هیچ کس نیست، از اون مهمتر در مقابل خواست مردم قرار گرفتن به نفع هیچ کس نیست. باید ما واقع‌گرا باشیم. در شرایطی که کشور در تحریم هست، اکثر شرکت‌های دنیا در ایران حضور ندارن، چطور ما انتظار داریم که بزرگترین پلتفرم‌های اینترنتی دنیا بیان در ایران شعبه بزنن؟ الان میلیون‌ها کسب و کار تو پلتفرم اینستاگرام در حال فعالیت هستند و از اون 3.2% سهم تجارت الکترونیک در ایران، این سهم خرده فروشی آنلاین در ایران، ما تخمین می‌زنیم که بیشتر از 50% در شبکه‌های اجتماعی و مشخصا در اینستاگرام هستند. شاید بشه از یک طریقی به هر حال مردم با کسب و کارهای اینترنتی هنوز ارتباط داشته باشن، ولی اون ارتباط مستقیمه دیگه قرار از بین بره و مخصوصا کسب و کارهایی که 100% کارشون روی فضای مجازی بوده و فروش حضوری نداشتن و اینا، فکر میکنم که میتونیم پیش بینی کنیم اگر واقعا تر اجراشه، به نظر من باید در واقع پرونده یه سری کسب و کارها رو 100% بسته بدونیم. مثلا کسب و کار خود ما که فروش حضوری نداریم و فقط تو بستر اینستاگرام و در واقع وبسایت کار میکنیم، حداقل تا الان به ذهنمون جایگزینی نرسید و فکر میکنیم که
حداقل 80-90% فروشمون رو تحت تاثیر قرار بده. همون مثال تلگرامه، یعنی شما مردم دوباره الان هم شاید از تلگرام استفاده بکنن، اون تا بحثی که هست اون رابطه مستقیمه وقتی قطع میشه دیگه شاید هم تلگرام باشه، شاید هم بعدن اینستاگرام باشه، ولی اون رابطه مستقیمه وقتی قطع میشه، مردم وقتی در واقع با مشقت بیان مثلا به سمت اینستاگرام یا به سمت حالا اینترنت ملی که نمیدونیم واقعا چطوریه، در واقع هندونه دربسته است برامون، ما هیچ اطلاعاتی نداریم که مردم چطوری میخوان دسترسی پیدا کنن، ما چطوری میخوایم دسترسی پیدا کنیم. در واقع ما که خیلی از در واقع مشتریان از طریق سرچ گوگل میان، چجوری میخواد بشه واقعا اطلاعاتی نداریم، ولی چیزی که قبلا تجربه کردیم این هست که یا مثلا توی فکر کنم آبان سال قبل که یه سری از کسب و کار رفتن روی اینترنت ملی، هرچند محدود فکر میکنم نهایتا یک ماه، ما هم رفتیم روی اینترنت ملی، ولی گویا حالا یا مردم نمیشناختن یا میگم مشقته باعث میشه که رابطه مستقیم قطع شه و تقریبا فروش ما تو اون برهه به صفر رسیده بود. فرد اگر بخواد هم بوده کسب و کار رو راه میندازه، میتونه موضع وزی رو بگیره و داخل منزله شاید بتونه اون کار رو انجام نیست، کارهای دست سازی که همون مردم دارن انجام میدن، خب هزینه یه جوره مغازه نداره، هزینه یه مثلا انرژی ها نیست، حتی انرژی ها کم تر داره مصرف میشه توی منزل خودشون، حتی میتونن درست بکنن، ولی خب میتونن مجوزشو برن بگیرن چون راه هایی گرفتن مجوز برای کسب و کارهای اینترنتی هست خیلی راه و خیلی راه دارن و همین کار رو انجام میدن. اگر هم بخوان مغازه یا بگیرن میتونن مثلا مغازه یا بگیرن که توی دید نیست ولی اون کار رو انجام بدن و هزینه هاشون خیلی کمتر میشه از نواز کار من و تمامی چیزهایی که از مقصد الان که خیلی از خریده غیر حضوری شده به دلیل کرونا. تو این دو ساله یه اخیری که ما داریم توی اینستاگرام کار میکنیم به عنوان شخصی که من مدیریت پیس های بیزینس های خیلی زیادی حالا در حالا توی ایران داریم، میتونم بگم که اگر اینستاگرام نبود خیلی از کسب و کارهایی که ما باهاشون در ارتباط بودیم شاید برچیده می شدن یا برشکست می شدن در این دوره، که بودون اطلاع رسانی ها رو ما هم همیشه از طریق اینستاگرام انجام می داریم، خیلی از آگاهی سازی ها رو ما از طریق اینستاگرام انجام می داریم، روش های جلوگیری رو حتی توی مثلا اگر داخل رستورانی بود مثلا بیرون برداشتن دو ما می مالیم توضیح می داریم که چکلی اکلیبتی اون جلوی آلودگی ها رو بگیر، همون هم باعث میشد که بتونن تبلیغاتشون انجام بدن و به غیر حضوری بتونن فروش انجام بدن. و اگر اینستاگرام نداشتن این مجموعه ها، خیلی از اون مجموعه هایی که توضیح رو کردم اینستاگرام نداشتن کسب و کارشون ورشکست شد، ولی اینستاگرام در دوره که حالا توی کرونا بود خیلی کمک کرد به کسب و کارهایی که غیر حضوری بودن و شاید این فرهنگش برای خیلی از مردم اونجا نمی افتاد در این دو ساله که به صورت غیر حضوری خیلی از خریدارا انجام بدن. آمارها می گویند حدود نیمی از کسب و کارها در فضای مجازی شکل می گیرند. این یعنی اگر چنین فرصتی از دست برود، سهم اقتصاد دیجیتال کاهش قابل توجهی پیدا می کند و ران تو فساد نقطه اتصال محدودیت ها می شود. امروز نه تنها تجربه فیلترینگ برخی شبکه ها و راه های ارتباطی مجازی نشان داده صحبت از محدودیت های غیر اصولی و فیلتر کردن ها غیر منطقی است، بلکه فعالان کسب و کارهای اینترنتی میگویند این عرصه یک انتخاب نیست، بلکه در روزگار کنونی یک ضرورت است. خب این یه فرصتی برای مردم ایجاد کرده، مردم دارن امرار معاش میکنن، بیشتر کسب و کارهای کوچیک، کسب و کارهای خانگی. فکر میکنم که این طرح مشخصا در مقابل کسب و کارهای کوچیک است. ایجاد پلتفرم جایگزین هم به همین سادگی ها نیست، یعنی مثلا ما خیلی اینها به دور از واقعیته که ما تو 5 ماه 6 ماه بتونیم یه پلتفرم مشابه اینستاگرام بزنیم، حتی تو چند سالش یک شرایطی نیاز داره برای اینکه شما پلتفرم هایی در سطح اینستاگرام، در سطح فیسبوک، در سطح پلتفرم های اینجا، اینا نیاز به تکنولوژی روز دنیا دارن. خیلی از این دوستان خب مثال چین رو میزنن، به این توجه نمی کنن که چین با اقتصاد جهانی گره خورده است. بزرگترین کمپانی های چینی در آمریکا ثبت پتنت میکنن، ارتباطات دانشمندان، ارتباطات مهندسین، علی بابای چین
یکی از بزرگترین شرکت های ثبت شده در اون بازار سرمایه آمریکا. خب ما متاسفانه الان این ارتباطات رو نداریم، فقط داریم میریم اون بخش محدود سازی رو میبینیم. معتقدیم که در محدود سازی، در کار نکردن با دنیا، در عدم رقابت هیچ پیشرفتی حاصل نمیشه. تا اونجایی که من اطلاع دارم از هیچ کدوم از کسب و کارهای بزرگ در این طرح نظر خواسته نشده. و سوال مهم اینه که چه کسی این رو نوشته؟ با چه تجربه بیزینسی و کسب و کاری؟ کسی که خودش بیزینس بزرگی نداشته چطور دغدغه ها، ملاحظات و مسائل فنی کسب و کارهای بزرگ رو میدونه؟ متاسفانه ما تو این طرح این مشارکت ذینفعان مختلف رو نمیبینیم. ما در هم انجمن تجارت الکترونیک در نامه رسمی که به امضای حدود 50 کسب و کار اینترنتی بزرگ کشور رسیده مخالفت صریح خودشون رو با طرح اعلام کردند، همینطور اتحادیه کسب و کارهای مجازی. ما که در فضای کسب و کار هستیم تقریبا مطمئنیم که از هیچ کدوم از کسب و کارهای بزرگ، از اتحادیه کسب و کارهای مجازی، انجمن تجارت الکترونیک، اینا صنوف و انجمنها و اتحادیه مرتبطی هستند که قاعدتا اگر قرار شد چنین طرحی مطرح بشه باید سراغ اینا بیاد. خب ما تو همه اینا عضویم و میدونیم که سراغ هیچ کدوم از این اتحادیه و این صنوف نیومده. خوشبینانه ترین حالت اینه که فرایند غیر شفافه، یعنی اگه این اتفاق هم افتاده باشه غیر شفافه، نمیدونیم دقیقا کدوم دانشگاه چه افراد با چه بک‌گراندی. الان فضای مجازی تقریبا روی 90% کسب و کار فکر کنم تاثیر گذاره. الان اینستاگرام شبه حتی در ایران خیلی نسبت به جاهای دیگه برای کسب و کار خیلی اهمیتش بیشتر شد. شما مثلا کسب و کاری که در خارج هم هستن اونقدر مثلا به اینستاگرامش اهمیت ندارن، خیلی از کسب و کارهای کوچیک، ولی در ایران به دلیل اینکه خیلی راحت میتونم با مخاطب در ارتباط باشم، آدم خیلی پیشرفت کرده و خود مردم هم نسبت به اینستاگرام خیلی باهوش‌تر شدن، خیلی ذهنشون بازتر شده و دارن ازش استفاده میکنن. خیلی افراد هستن که الان با اینستاگرام رو به صورت مستقیم، نه اینستاگرام، کل فضای مجازی به صورت مستقیم و غیر مستقیم دارن کار میکنن و شاید در آمده بیشترشون از این طریق هست. حالا اگر که این حذف بشه با جایگزین اگر بخواد برش بیاد زیر ساخه خیلی زیادی میخواد، همین که اگر هم الان جایگزینی برش بیاد اون 5 ساله یا اون چند سالی که یک کسب و کاری برش هزینه کرده یا یک شخصی داخل اینستاگرام برش هزینه کرده همش از بین میره. در هر صورت از ضرر کلن بستشوندنه تمامی این در واقع طرح سیانت یا طرح مشابه قرار اتفاق بیفته محدود به کسب و کارا نمیشه به هیچ عنوان. یعنی مطالبه ما باید خیلی مطالبه عمومی تری باشه، از سن فکر میکنم 10-12 سال به بعد تا 70-80 سال. الان همه با اینترنت به شکل مستقیم در ارتباطن، یعنی از اون بچه‌ای که داره برای مدرسه تحقیق جمع آوری میکنه تا اون استاد دانشگاه، تا اون در واقع فردی که میخواد بره خارج از کشور، اصلا نمیخواد بره خارج از کشور، میخواد به اطلاعات سایت ها مؤسسات در واقع دسترسی پیدا کنه. تو میگم اصلا یه جوری شده که دیگه قابل تفکیک نیست این که من بگم کسب و کار من مثلا یا کسب و کار اینترنتی فقط تحت تاثیر قرار میگیره. دیگه شاید چند سال قبل میشد گفت اگر مثلا یکی تو تلگرام مثلا 6 7 سال قبل فعالیت داشت میگفتیم که تو کارا شاید بیشتر ضربه ببینم، ولی الان دیگه همه فکر میکنم در یک سطح مشخصی آسیب خواهند دید. حالا من از لحاظ مالی، یک نفر دیگه از لحاظ تحصیلی، یکی از لحاظ روحی، به هر حال دیگه این شبکه جهانی رو نمیشه واقعا جدا تصور کرد از مثلا بگیم آقای ایکس 40% تحت تاثیر قرار میگیره، من 50%. به نظر من اینطور نیست دیگه، همه زندگیشون رو کاملا بر اساس فضای مجازی و در واقع فضای وب دارن پیش میبرن و قابل تفکیک نیست دیگه. همین ضرورت است که صاحبان و حتی مشتریان کسب و کارهای اینترنتی و کاربران فضای مجازی را به طرح پرسش‌های متعددی درباره این طرح واداشته است. آنها حق دارند پاسخ پرسش‌هایشان را شفاف دریافت کنند و حق دارند بپرسند آیا از فعالان، متخصصان و با تجربه‌های این عرصه نظرخواهی شده است؟ جابجایی پلتفرم با فرض اینکه
پلتفرمی بتوانیم بسازیم که خودش فرض محالی هست، جابجایی اکانت به یک پلتفرم دیگه، به یک مهاجرت به یک پلتفرم دیگه با کلی ضرر و زیان و آسیب و شاید خیلی هاشون صدها میلیون تومن هزینه کردن برای پیجاشون. یه بار ما که تلگرام رو بستیم، بعد گفتیم اینستاگرام، بعد دوباره داریم حالا صحبت اینه که این تقریبا اون راه حل هایی که پیشنهاد دادم برای اینکه اینستاگرام بمونه. همه میدونیم که در چنین شرایط کشور، توی چنین شرایط بین المللی غیر ممکن. اگه کشور در شرایط عادی بود، بله اتفاقا فیسبوک، اینستاگرام تو خیلی از این کشورهای دنیا نمایندگی دارند، یعنی این خیلی اصل ماجرا خیلی چیز عجیبی نیست و در واقع با بخشای حاکمیتی در ارتباط هم، به خاطر اینکه بسیاری از جرم ها ممکنه صورت بگیره، فقط هم مسائل سیاسی و امنیتی نه، خیلی از جرم های مالی. رشد و توسعه در ارتباطات هست. شما هیچ کشوری در دنیا سراغ ندارید که با محدود سازی رشد کرده باشه، چه خودش، چه کسب و کارهاش، چه صنعتش. باز میگم دوستان مثال چین رو میزنن. چین یه کشوریه که اقتصاد به اقتصاد جهانی وصله، با بزرگترین شرکت‌های جهان در حال کار کردن و ارتباطاته. پلتفرم‌هایی که در چین شکل گرفتن حاصل بروزترین تکنولوژی‌های جهانی هستند، حاصل مراوده با شرکت‌های بزرگ تکنولوژی جهانی هستند و این خطا رو نباید بکنیم که این مسیر مسیری شبیه چینه و ما هم از جهت اقتصادی میتونیم نزدیک به چین بشیم. فضای کلا مجازی الان بحث اینه که اینترنت آزاد باشه، ما با فقط آگاه سازی کنیم و فرهنگ سازی کنیم که ازش درست استفاده بشه. ما نهایتا خیلی زیادشو دارم میگم، 5-10% کسب و کارا هستن که در واقع از فضای اینستاگرام مخصوصا و تلگرام بدونن و فقط فروششون توی فضای وب هست. شاید میگم شاید برای اونها افت مثلا 40-50% بشه متصور شد، ولی کسب و کارهایی که در واقع میشه گفت کسب و کارهای کوچیک، همه کسب و کارهای کوچیک که توی اینستاگرام کار میکنن، محدود توی تلگرام کار میکنن و سایر شبکه ها، واضحه که کاملا از بین خواهند رفت. یعنی من اصلا فرض رو دارم میذارم که مردم حتی از فضای اینترنت ملی هم استقبال بکنن حتی. منتها بحث اینجاست که ما در واقع زیر ساخت شبکه های اجتماعی رو نداریم. حداقل اگر هم تا الان زیر ساخت داشتیم، مردم استقبالی نکردن و احتمالا بعد از این هم نخواهند کرد و فروشی که توی شبکه اجتماعی بود رو ما باید صفر در نظر بگیریم و این در واقع یعنی مرگ حداقل 90-95% کسب و کارهایی که صرفاً از فضای اینستاگرام دارن فروش انجام میدن. در مورد اخص کسب و کار ما هم تقریباً نس‌نسیم، هم در زمینه اینستاگرام و وبسایتمون تقریباً فروش نس‌نسه. منتها بحث اینجاست که چیزی که 100% اینه که یک شوک چند ماه حتماً به همون وبسایت هم وارد خواهد شد و بعدش میگم واقعا یه هندونه در وسط است، نمیدونیم مثلا چه اتفاقی خواهد افتاد، یعنی مردم چه استقبالی میکنن. اگر واقعا قرار باشه 100% چیزی که گفتن اجرا بشه، من حداقل در خوشبینانه‌ترین حالت مرگ 90% کسب و کارا به نظرم قطعی. یک مغالطه‌ای از سمت ما صورت به نظرمون داره صورت میگیره. خیلی از این دوستان مدافع‌تر مثال میذارن که در همه جای دنیا قانون وجود داره، فضا رها نیست، سیاست گذار دخیل هست. کسی تو اینا بحثی نداره. این به نظرم انحراف بحث هست. بحث اینه که همه قبول دارند که باید قانونی وجود داشته باشه. ما قانون تجارت الکترونیکمون برای سال 1380، اوایل دهه 80، هنوز یه پلتفرم اینترنتی ما تو کشور نداشتیم. الان خود یکی از گرفتاریامون اینه که با یه قانون اولد فشن قدیمی مواجه هستیم که اصلا ربطی به فضای کسب و کار امروز نه در ایران نه در دنیا داره. در این که باید قانون داشته باشیم که کسی حرفی نه، ولی قانون درست یک و با مشارکت همه ذینفعان که از نظر ما این دو ویژگی رو نداره. اینترنت در دنیای امروز یک امکان و آپشن محسوب نمی شود،
بلکه ضرورتی همگانی است، ضرورتی که برای صاحبان مشاغل وابسته به آن جنبه‌ای حیاتی دارد.